توی ویدیوی امروز یکی از جنجالی ترین و جذاب ترین داستان‌های قرن 20 رو بررسی می‌کنیم. آزمایش فیلادلفیا. آیا این آزمایش نمونه بی‌نظیر از فناوری‌های نظامی بوده؟ یک فریب بزرگ یا چیزی عجیب‌تر؟ همراه ما باشین تا شواهد، نظریه‌ها و پیامدهای این رویداد مرموز رو بررسی کنیم. سلام. خوش اومدید به کانال عجیب‌تر از علم. توی اینجا به بررسی موضوعات جذابی میپردازیم، از معماری‌های مرموز و رازهای باستانی گرفته تا عجایب طبیعت و پدیده‌های ناشناخته. اگه به چنین موضوعاتی علاقه دارین فراموش نکنید که این ویدیو رو لایک کنین، کانال ما رو دنبال کنید و زنگوله رو فعال کنید تا هیچ ویدیو جدیدی رو از دست ندید. همچنین ویدیوی قبلی ما درباره موضوع جذاب اهرام مصر رو هم حتما تماشا کنید. بیایم با هم این راز رو کشف کنیم. در سال 1943 توی بحبوحه جنگ جهانی دوم داستانی درباره یک آزمایش نظامی محرمانه توسط نیروی دریایی آمریکا توی کارگاه کشتیسازی فیلادلفیا مطرح شد. طبق این افسانه نیروی دریایی تلاش کرد فناوری ایجاد کنه که کشتی‌های خودش رو از دید رادار دشمن مخفی کنه. گفته میشه این آزمایش با ناوشکن USS الدریج و استفاده از میدانهای الکترومغناطیسی انجام شد. ادعا میشه که این آزمایش موفقیت‌آمیز بوده، اما با پیامدهای ترسناک. شاهدان این آزمایش گزارش دادند که کشتی نه تنها نامری شد، بلکه به نورفولک ویرجینیا توی فاصله بیش از 200 مایلی منتقل شده. حتی عجیبتر از اون، برخی از خدمه گفته میشه دچار اثرات وحشتناکی شدن، از جمله اختلالات روانی، تغییرات جسمی و حتی ادغام با بدنه فلزی کشتی. آیا این نتیجه فناوری پیشرفته‌ای بود که از کنترل خارج شده یا آزمایش فیلادلفیا فقط یک افسانه است؟ برای پاسخ به این سوال شواهد و نظریه‌های پیرامون این معما رو بررسی می‌کنیم. آزمایش فیلادلفیا اولین بار توی دهه 1950 مورد توجه اون قرار گرفت. زمانی که محقق بشقاب پرنده‌ها مورس جسآب نامه‌هایی از مردی به نام کارلوس میگل آلنده که با نام کارل آلن هم شناخته میشه دریافت کرد. کارلوس ادعا کرده بود که شاهد این آزمایش بوده و جزئیات اون رو از جمله انتقال و پیامدهای وحشتناک اون رو با جزئیات کامل شرح داده بود. مورس که به این داستان علاقه‌مند شده بود تلاش کرد تا ادعاها رو بررسی کنه، اما شواهد قطعی در مورد اون پیدا نکرد. با این حال مکاتبات او با کارلوس منجر به انتشار چندین کتاب و مقاله شد که این داستان رو محبوب تر کرد. آیا ممکنه آزمایش فیلادلفیا بر اساس واقعیت‌های علمی بنا شده باشه؟ مفهوم نامری کردن اجسام اونقدر هم که به نظر میرسه غیر ممکن نیست. فیزیکدانان نظری ایده خم کردن نور با استفاده از میدانهای الکترومغناطیسی رو بررسی کردن، همون اصولی که به پنهانسازی معروف هستش. اما آیا این توضیحات علمی کافی هستند؟ توی این ویدیو با ما همراه باشین تا این افسانه رمزآلود رو بیشتر تحلیل کنیم. توی دهه 1940 ارتش ایالات متحده واقعاً در حال آزمایش روی فناوری‌هایی مثل اختلال توی رادار و پنهانسازی راداری بوده. یکی از تکنیک‌هایی که به طور گسترده مورد استفاده قرار می‌گرفته کاهش امضای مغناطیسی کشتی‌ها با روش دگاسینگ بوده تا آنها را از میدان‌های مین مغناطیسی در امان نگه داره. توی این روش تلاش می شده میدان مغناطیسی تولید شده توسط یک جسم کاهش پیدا کنه یا به نوعی مخفی بشه، اون هم با استفاده از سیمپیچ‌ها و سیستم‌های الکترونیکی برای خنثی کردن میدان مغناطیسی جسم. برخی محققان معتقدند که این آزمایش‌ها میتونن الهام بخش افسانه آزمایش فیلادلفیا باشن. با این حال ادعاهایی مثل انتقال و اثرات شدید بر خدمه از مرزهای علم فراتر میره. منتقدان بر این باورند که داستان بر پایه شبه علم،
بزرگنمایی و برداشت اشتباه از تحقیقات نظامی بنا شده. خب اگه تا اینجای ویدیو براتون جذاب بوده حتما ویدیو رو لایک کنین و توی کامنت ها نظرتون رو برامون بنویسین. این کار کمک میکنه که محتوای بیشتری مثل این بتونیم براتون تولید کنیم. در حالی که داستان آزمایش فیلادلفیا تخیل بسیاری رو به خودش جذب کرده، منتقدان به چندین تناقض و عدم تشابه اشاره کردند. اول اینکه هیچ مدرک معتبر یا شاهد عینی قابل اعتمادی وجود نداره که این آزمایش رو تایید کنه. گزارش‌های رسمی از ناوشکن USS الدریج فعالیت‌های عادی کشتی رو در زمان ادعای این آزمایش نشون میده. دومین نکته خود اعتبار کارلوس آلنده هستش. ادعای آلنده اغلب غیر قابل اعتماد تلقی میشه چون اون هیچ مدرک قابل اعتباری ارائه نکرده و بسیاری از نامه‌هاش حاوی اظهارات مبهم و متناقض بوده. و مورد سوم که میشه بهش اشاره کرد اینه که نیروی دریایی ایالات متحده بارها وجود آزمایش فیلادلفیا رو انکار کرده. اسناد طبقه بندی نشون میده که هیچ مدرکی دال بر وقوع چنین آزمایشی وجود نداره. و مورد آخر این که انتقال و نامری شدن توصیف شده توی این داستان با فیزیک معاصر همخوانی نداره. انرژی مورد نیاز برای چنین کارهایی به طور غیر ممکن زیاده و فراتر از فناوری‌های دهه 1940 بوده. آزمایش فیلادلفیا به یکی از عناصر اصلی فرهنگ عامه تبدیل شده و الهام بخش کتاب‌ها، فیلم‌ها و حتی مستندهای بسیار زیادی بوده. یکی از اقتباس‌های برجسته فیلم علمی تخیلی آزمایش فیلادلفیا توی سال 1984 که به سفر توی زمان و پنهانکاری‌های دولتی تمرکز داره. جذابیت ماندگار این داستان توی ترکیب تخیل، علم، تئوری توطئه و تراژدی نهفته است. این داستان جذاب ما رو به سمت آزمایش‌های محرمانه و احتمال وجود فناوری‌هایی که از درک ما فراتر هستند می‌کشونه. حتی اگه آزمایش فیلادلفیا اونطوری که توصیف شده اتفاق نیفتاده باشه، پرسش‌های جالبی درباره تحقیقات نظامی و احتمال وجود فناوری‌های پیشرفته مطرح می‌کنه. بعضی از نظریه‌های پیشنهادی رو با هم مرور می‌کنیم. بعضی اعتقاد دارن که این داستان پوششی برای آزمایش‌های واقعی درباره پنهانسازی راداری بوده که نیروی دریایی نمی‌خواسته افشا بشه. یکی دیگه از نظریه‌ها جنگ روانی بوده. آیا آزمایش فیلادلفیا نمونه‌ای از انتشار اطلاعات نادرست یا جنگ روانی بوده؟ انتشار چنین داستانی میتونسته به عنوان ابزاری برای گمراه کردن یا ترسوندن دشمنا استفاده بشه. و همینطور اشاره داستان به نقل و انتقال و ناپدید شدن خدمه باعث شده برخی درباره وجود جهانهای موازی یا سفر در زمان حدس و گمانهایی بزنن. اگرچه این ایده ها نظری و تخیلی هستند، اما همچنان بحث هایی رو توی جوامع علمی و ماورالطبیعه برمی‌انگیزند. آزمایش فیلادلفیا همچنان یک معمای ماندگاره. چه این داستان رو به عنوان یک افسانه علمی تخیلی در نظر بگیریم، چه یک پروژه نظامی اشتباه، این موضوع ما رو وادار میکنه تا محدودیت‌های علم و نبوغ انسانی رو زیر سوال ببریم. نظر شما چیه؟ آیا آزمایش فیلادلفیا یک رویداد واقعی بود، یک پروژه نظامی اشتباه درک شده یا صرفاً یک افسانه؟ نظر خودتون رو توی بخش کامنت ها با ما در میون بذارین. اگر از این ویدیو لذت بردین این ویدیو رو لایک کنین، اونو با دوستانتون به اشتراک بذارین و برای دیدن محتواهای مشابه توی کانال ما عضو بشین. چه آزمایش فیلادلفیا واقعی باشه یا نه، این داستان به ما یادآوری میکنه که مرز بین واقعیت و تخیل چقدر باریکه.
شاید حقیقت توی آرشیو نیروی دریایی مخفی شده یا شاید زایده تخیل انسان‌ها باشه. اما مهم اینه که این داستان همچنان ما رو مجذوب خودش میکنه. شما چی فکر میکنید؟ نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارین. از اینکه این ویدیو رو تماشا کردین خیلی ممنونم. فراموش نکنین که کانال ما رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو فعال کنین تا ویدیوهای بعدی ما درباره یک معمای جذاب دیگر رو از دست ندین. و همینطور که میدونین ما مشتاقانه منتظر نظرات و پیشنهادهای شماییم تا بتونیم ویدیوهای بهتری و جذابتری برای شما تولید کنیم. پس منتظرمون نذارین و حتما برامون توی کامنت ها بنویسین. تا اون زمان با امید دیدار.